به یکی دیگر از پادکست های ایندیپندنت فارسی خوش آمدید. مروری بر ایران خاموش در سال 1402 و اما نشسته بر شانه اش همای سعادت. تحولات سیاسی و اجتماعی ایران در سال 1402 حتی حال و هوای فصول را هم تحت تأثیر قرار داد و سرما و بارش هایی که به طور معمول در اواخر پاییز و ابتدای زمستان از راه می رسید در آخرین روزهای سال از راه رسیدند. سال 1402 در شرایطی به آخرین برگ‌های تقویم رسیده که از روزهای نخست آن اوضاع سیاسی ایران آرام نبود. شرایط معیشت و اقتصادی سخت‌تر شده و سرکوب‌ها و اعدام معترضین و مخالفین حکومت ادامه داشته است. ابتدای سال قیمت هر دلار آمریکا در محدوده 42,000 تومان قرار داشت و تورم بالای 40% بود. با نگاهی اجمالی به شرایط امروز در اسفند ماه 1402 می‌بینیم که سفره‌های مردم کوچکتر و هر دلار آمریکا در آستانه ورود به قیمت 60,000 تومان است. با طعنه میتوان گفت که وضعیت نابسامان قیمت ارزهای خارجی مهمترین دستاورد اقتصادی دولت رئیسی در طول سال بوده است. نظام همونه، سیستم همونه، سیاستهایی که راهگشا باشه به کار بسته نشده، بودجه‌ای که داده شده تمامی بیماری های موجود رو حمل میکنه به جلو. به این ترتیب کاملا طبیعی است که مسائل در سال آینده همین ها خواهند بود و اندکی هم تشدید خواهند شد. رکود تشدید خواهد شد، رکود تورمی ادامه پیدا خواهد کرد، وضعیت معیشت مردم بدتر خواهد شد. دلیلش روشنه، برای اینکه هزینه های عمومی دولت در بودجه از 12% تولید ملی تجاوز نمی کنه. افزایش حقوق ها حدود 20% در بر موارد ممکن 25%، در حالی تورم رسمی 40-45%. به این ترتیب فقری که بالا سر همه مردم داره دست و پا میزنه، این قطعا ادامه پیدا خواهد کرد و این رکود تورمی هم اشتغال رو کم میکنه، درآمد کم میکنه، از سوی دیگر قیمت ها افزایششون ادامه پیدا خواهد کرد، یعنی تورم توأم با رکود ادامه داره. بهای افسار گسیخته اجاره مسکن، بازار مشوش طلا و سکه یا به عبارتی گرانی در تمامی سطوح، سوغاتی است که از سال 1402 به سال 1403 فرستاده می شود. از اصلی ترین مشکلاتی که در تمامی ماه‌های سال جاری احساس شد، بحران‌های متعدد اقلیمی بود. کاهش چشمگیر بارش در سه ماه نخست سال نشان داد تابستانی داغ در راه و سدها و مخازن آبی کشور خالی خواهد ماند. سوزاندن مازوت برای فعالیت نیروگاه‌ها از ابتدای پاییز نفس ایرانیان در بسیاری از شهرها را تنگ کرد و در طول سال خشکی چشمگیر تالاب‌ها، رودخانه‌ها و به ویژه دریاچه ارومیه روشنگر مشکلات عمیق اقلیمی و مدیریت منابع زیست محیطی بود. خشکسالی شکل دیگری از بحران را نیز در ایران تشدید کرد. افزایش فرونشست زمین در استان‌های مرکزی حوادثی را رقم زد که تنها بخشی از آن متوجه میراث فرهنگی و آثار باستانی بود. در سال 1402 تخریب بناهای ثبت ملی و بافت‌های تاریخی در شهرهای مانند اصفهان و شیراز شدت گرفت و اصرار دولت برای واگذاری ابنیه ارزشمند با بهانه مولدسازی اموال مازاد ضربه‌ای جبران ناپذیر به فرهنگ و تاریخ کشور وارد کرد. افزایش کشف آثار تاریخی قاچاق شده از سارقان خبر از کاهش نظارت بر سایت‌های تاریخی می‌داد. اخبار ناامیدکننده داخلی را هم که به کنار بگذاریم، خارج از مرزهای ایران نیز
تحرکات و فعالیت‌های جمهوری اسلامی نگرانی‌های ملت ایران را دوچندان کرده است. شروع جنگ حماس و اسرائیل و نقش‌آفرینی جمهوری اسلامی در افزایش تنش از طریق اقدامات نیروهای نیابتی در سال جاری ایران را در آستانه آغاز جنگ با آمریکا و متحدانش قرار داد. در درجه اول افزایش قیمت‌ها با این جریان تورمی ادامه پیدا خواهد کرد. حالا این 40% بشود بالاتر پایین‌تر بستگی به عواملی داره. ولی تورم 40% رو داریم. از سوی دیگر رکود ادامه پیدا خواهد کرد. برای اینکه سیاستی که در جهت ایجاد اشتغال، جذب سرمایه، به کار انداختن ظرفیت‌های تولیدی باشه، به کار بسته نشده و گشایش بین‌المللی هم وجود نداره. سیاست دولت در زمینه ارز به همون روال ادامه داره، یعنی نرخ‌های چندگانه که در واقع نرخ‌هایی که سیاستی که موجب فلج اقتصادی ایران و به تاراج رفتن صدها میلیارد دارایی مردم شده ادامه پیدا خواهد کرد. این دولت نه اراده عوض کردن اون رو داره و نه توان اون رو داره. سیاست انرژی دولت کاملا مبهمه، یعنی معلوم نیست که بالاخره حامل‌های انرژی مطابق اون قانون به 90% فوب خواهند رسید یا نه، یا به همین ترتیب انرژی توزیع خواهد شد، در حالی که مردم توان اون افزایش رو هرگز نخواهند داشت و کشور رو به انفجار میکشونه. به این ترتیب مسائل عمده اقتصادی ایران، تجارت، سیاست تجاری کشور هم به هیچ وجه روشن نیست. به این معنی که عملا سیاست هایی که در سطح کلان اجرا می شود ایران رو منزوی‌تر و منزوی‌تر میکنه. ببینید در همین سال گذشته ما روی مسائل بسیار بزرگی داشتیم. مقوله ورود از 2 سال پیش، ورود به جنگ اوکراین رو داریم، بعد وارد شدن یعنی دامن زدن به جنگ اسرائیل و غزه رو هم داریم. اینا موقعیت ایران رو در منطقه به شدت تنگ میکنن و هیچ کشوری حاضر نیست که، هیچ شرکتی نمیتواند در ایران یه سرمایه گذاری کنه. به این ترتیب ادامه سیاست ها وضعیت تجاری ایران را مبهم نگه میداره. اوج تنش ها با حملات موشکی ایران به پایگاه های آمریکایی و مناطقی از عراق و پاکستان رقم خورد و برای نخستین بار پس از جنگ ایران و عراق، دولت پاکستان در واکنش به حمله موشکی سپاه به خاک خود به بخشی از خاک ایران حمله کرد. سال 1402 را باید سال رشد مهاجرت از ایران نیز دانست. آمارها حاکی از آن است که موج مهاجرت در این سال بجز مشاغلی مانند پرستاری، کادر پزشکی و متخصصان علوم پزشکی را نیز شامل شده است. انتخابات فرمایشی مجلس شورای اسلامی و مجلس خبرگان رهبری نیز با وجود تبلیغات گسترده حکومت با بیمیلی گسترده اجتماعی شکست سیاسی بزرگی را برای جمهوری اسلامی در اسفند ماه رقم زد. ادعای بلعیدن تکیه پلاستیک به عنوان دلیل اصلی مرگ پیروز، یوز محبوب ایرانیان، در آخرین روزهای سال بار دیگر غم از دست رفتن وی را تازه کرد. سال 1402 با وجود تاریکی‌هایش، نور شجاعت و ایستادگی زنان و دختران ایرانی برابر سرکوب را هر روز دید. هرچند که انتشار تصاویر رؤیت پرنده نمادین افسانه‌های ایرانی هما شادی و سرور بی اندازه‌ای آفرید. دیدن هما، این پرنده سعادت، همان گونه که در منابع ادبی کشور از آن یاد شده، نشستن همای سعادت تعبیری است از بیدار شدن اقبال و بخت، تعبیری که در آخرین روزهای پایان این سال نچندان خوش امید بسیاری برای گشایش در کار ملت و بازگشت شکوه و اقتدار این کشور آفرید. همانگونه که حافظ شیرازی نویدمان می‌دهد، رسید مژده که ایام غم
نخواهد ماند، چنان نماند چنین نیز هم نخواهد ماند.